بعد از 4 تا فرزند پسر خدا یه دونه دختر خوشگل به یه زن شوهری داد و مدام زنش غر میزد که چرا این دختره رو از 4 تا پسرت بیشتر دوست داری و پدری یه لبخندی میزد و هیچی نمیگفته که جوابی نداشت، رد میشد تا اینکه دختره بزرگ شد و عروسش کردن و شب عروسیش دختره با شوهرش یه قراری گذاشتن که آقا ما تا 24 ساعت بعد شب عروسیمون در رو به روی هیچکی باز نکنیم و صبح بعد عروسی پدر مادر پسره اومدن در رو زدن، صدا زدن، طبق تعهدی که کرده بودن در رو باز نکردن و صدای در نیومد. زنگ زدن به پدر مادر دختره نگران شدن، اومدن، مادر دختره در زد، پدره در زد و مادر دختره گفت مهسا. دختره بلند شد در رو باز کنه، شوهرش گفت وایسا، ما حرف زدیم و نشست تا اینکه صدای پدره در اومد. همین که گفت مهسا جان، دختره چشاش خیس شد و گریون بلند شد، دیگه هیچ قدرتی نتونست جلوشو بگیره، رفت دوون در رو باز کرد و پرید تو بغل پدرش. اونجا بود که پدرش گفت به خانومش، گفت یادت این سالها اینقدر سوال کردی چرا دخترتو بیشتر دوست داری؟ چون فقط یه دختره که در رو پدرش باز میکنه، یعنی در باز کنه پدرشه.